زنده. رفتی امام باید که راه انقلابت باز باشد، اندیشت بالاتر از پرواز باشد. باید که راه انقلابت باز باشد، اندیشت بالاتر از پرواز باشد. تا روشنایی های صبح صادق عشق باید قلم مانند یک سرباز باشد، باید قلم مانند یک سرباز باشد. تا روشنایی های صبح صادق عشق باید قلم مانند یک سرباز باشد،